اسم من زابین در آلمان به دنیا اومدم و در حال حاضر در سیاتل زندگی میکنم. من موسس و مدیر موزه تاریخ بهایی واشنگتن هستم. Innovation and invention is something that keeps me young and keeps me talking. من دوست دارم دور و بر 20 ساله ها باشم. چون با اینکه الان 73 سالمه، همسنای من یا بازنشسته شدن یا نمیدونن ایمیل چیه و شبکه‌های اجتماعی براشون بی‌معنیه. ولی من اولین تبلت یا تلفن هوشمند که اومد، پریدم و یه جوان 20 ساله گیر آوردم و بهش گفتم به من یاد بده چجوری با اینا کار کنم. چون میدونستم که میخوام با جوانای سرتاسر دنیا صحبت کنم. و اولین سمینارهای اینترنتی خودم رو اون موقعی که هنوز هیچ خوب کار نمی‌کرد و تازه بود شروع کردم. To the youth around the world. So I started to do my first webinars when the platforms barely, were still working. This was still very innovative. ما هنوز مشکل پهنای باند داشتیم. چون مثلا من یه جوون تو نیجریه داشتم، یکی تو هند، یکی تو نپال. و پهنای باند واقعا برای من مشکلی بود. ولی من میخواستم که یه پاتوق جهانی درست کنم و در مورد راه حل‌های آینده با جوان‌ها صحبت کنم. به عنوان یه باهایی من راه حل‌های خودم رو برای آینده بلدم، ولی میخواستم این گفتگو برقرار بشه چون از حرف زدن راجع به مشکلات خسته شده بودم. بقیه همه در مورد مشکلات حرف میزدن و زندگی من باید صرف گفتگو در مورد راه حل‌ها میشد. I'm tired of talking about problems because the world is not, everybody else worries about problems. My life should be spent on coming up with solutions. I was born in the middle of World War II Germany, 1942. So my life started with a bang. من در سال 1942 زمان جنگ دوم جهانی در آلمان به دنیا آمدم. من در ناحیه دریای شمالی به دنیا اومدم و تقریبا خاطری از 3 سال اول زندگیم ندارم و اولین خاطراتم از خونه‌ای که شب توش بودیم و داشتیم فرار می‌کردیم که بریم توی زیرزمین، چون من وقتی از خواب بیدار شدم تمام شهر زادگاهم بمبارون شده بود. So my upbringing was one of violence, but my start in life was really. سالهای اولیه رشد من تو هم با این خشونت‌ها بود، ولی شروع زندگی من نتایجی بود که این جنگ به بار آورده بود. کودکی من با گرسنگی تو هم بود. ما می‌رفتیم بیرون و تو خونه‌های همسایه که بمبارون شده بود بازی می‌کردیم و به قول خودمون اونجاها دنبال گنج می‌گشتیم و نمی‌دونستیم چه خبره. فقط چیزای خوبی پیدا می‌کردیم که به دیگران تعلق داشت. بعد اون رو می آوردیم خونه و مادرم متعجب می گفت اینا رو از کجا آوردی؟ و باز فردا یه سری گنج دیگه پیدا می کردیم. ولی بعدها که بزرگتر شدیم کم کم فهمیدیم که در چه محیطی داریم زندگی می کنیم. That as we grew older, we became aware what our environment was. Our tragedies were something like when a lot of us didn't have fathers at home. تراژدی ما این بود که بسیاری از ما پدری در خونه نداشتیم. We always could tell. When a father returned the night before. و وقتی پدری به خونه برمیگشت ما از شب قبلش میفهمیدیم و فرداش مدرسه نمیرفتیم و بقیه بچه‌ها طبیعتاً به اونایی که پدرشون میومد حسودی میکردن. من خیلی خوش شانس بودم چون پدرم زیاد دور نبود. پدرخوندم یه جایی تو آفریقا بود و دایم تو ایتالیا، ولی پدر خودم جنوب آلمان بود و من این ماجراها رو نداشتم. وقتی اونا می اومدن اولین سوالی که از خودمون میپرسیدیم این بود که چی جاش خالیه؟ و منظورمون این بود که دیگه دست ندارن یا پا ندارن. یعنی در نتیجه بودن تو کمپ ها چی رو از دست دادن که معمولاً آسیب‌های خیلی جدی بود. و حالا وقتی به زندگی جوانای امروز فکر میکنم میبینم چه راحت زندگی میکنن. البته ما هم خیلی زجر نکشیدیم چون همه چی رو اونجور که بود قبول کرده بودیم. When I was little, we just accepted it for what it was. So by the time I was 16, وقتی 16 سالم شد به این نتیجه رسیدم که واقعا نمیخوام تو آلمان بمونم چون همه چی خیلی پیچیده بود. من هم تو اون حال و هوای جوونی بودم و میخواستم همه رو سرزنش کنم. به مادرم میگفتم که چجوری گذاشتی این اتفاقا بیفته؟ چرا یه تنه جلوشون با این هستید؟ How could you allow this? Why didn't you stand up and fight them single-handed, so to speak, even though
There was never many signs during the war in my home. با اینکه تو زادگاه من تا نزدیکای آخرای جنگ که همه اون اتفاق افتاد زیاد خبری نبود. خلاصه همش غر می‌زدم و یه نوجوان شورشی بودم و می‌خواستم برم و دنیا رو ببینم. و 16-17 سالم بود که وارد لندن در انگلستان شدم. And with 16 then 17 I arrived within a week of that. I arrived in London, England. That was the first time I ever saw a big city, my hometown. این اولین باری بود که من یه شهر بزرگ رو می‌دیدم. شهر من 32,000 نفر جمعیت داشت و همه سفید و بور و وایکینگ و پروتستان بودن. همه یه جور بودن. یادم میاد یه بار لب ساحل راه می‌رفتم و به نظرم تازه آلمان اشغال شده بود. موهای منم که به طور طبیعی حسابی فرفریه. اونجا یه دختر سیاه‌پوست آمریکایی رو دیدم. من هیچ وقت آدم سیاه‌پوست تو کشور خودم ندیده بودم. من دویدم به طرفش و یادم میاد شروع کردم به بازی کردن با موهاش و موهاش رو به مادرم نشون دادم و گفتم نگاه کن عین من میمونه. موهاش فرفریه. و نکته اینه که ما به عنوان بچه تفاوت‌ها رو نمیدیدیم. و فقط اینکه موهای فرفریمون شبیه همه میدیدیم. How we just didn't see the difference. To me it was just about both of us having curly hair and the rest I mean I didn't notice. So here I am, born in 42 and I've been حالا من متولد 1942 بارها دور دنیا رو گشتم و 65 کشور رو دیدم و نزدیک 43,000 مایل سفر دریایی داشتم و از اقیانوس اطلس و کانال انگلیس با کشتی عبور کردم. I crossed the Atlantic and I crossed the English Channel. I'm not the kind of a person that fits what you call a profile, fits into a box. من از اون تیپ آدمایی نیستم که توی یه قالب جا بگیرم و در همون لحظه‌ای که میبینم که همه دچار روزمرگی شدن و به همین خاطر تغییر ایجاد نمیشه و این حرکت داره به سمتی میره که خلاق و سازنده نیست و پیشرفتی صورت نمیگیره، کار خودمو میکنم. Or it wasn't bringing about a new world. My father was an inventor. He was the inventor of the baby car seat, as I mentioned. And he always said that it's good news bad. پدر من یه مخترع بود و کسی بود که صندلی ماشین بچه رو اختراع کرد و همیشه میگفت تو این نوآوری رو به ارث بردی و میتونی چند جور ازش استفاده کنی. یا از این راه پول در بیاری که راهی بود که خودش رفت و یا اینکه میتونی استفاده بهتری ازش بکنی، یعنی تحصیل کنی و از طریق تحصیلاتت یه چیزی اختراع کنی، یا میتونی یه آدمی باشی که به دنیا نگاه کنی و ایده های جدیدی بدی، چون میبینی که چه کمبودی وجود داره و میدونی که با نشستن کاری انجام نمیشه. That was something that didn't exist, and if only you could figure out how to put it together. So it's by the seat of your pants you invent things because you felt there was a need. And so I came up with the idea that to have a gathering place. من یه ایده‌ای به ذهنم رسید که یه محل تجمع درست کنم و برای من بهترین جا برای جمع شدن یه موزه بود و به همین دلیل من یه موزه کوچیک یا به قول خودم یه موزه بوتیکی درست کردم، یه چیزی که بشه بهش دسترسی داشت. But it really, instead of having objects behind cages and in glasses and hands off, من میخواستم به جای اینکه چیزایی توی موزه پشت ویترین باشن و نشه بهشون دست زد، یه کاری کنم که اونا قابل لمس باشن و بشه تجربهشون کرد و حسشون کرد. و میخواستم جایی که درست میکنم جایی باشه که بشه درش گفتمانی برای ارائه راه حل برای آینده توسط جوونا ایجاد کرد. هر چیزی که ما در این موزه داریم شما رو به زمانی برمیگردونه که اون چیز یه تحول ایجاد کرده و این یه خوشحالی در بازدید کننده ها ایجاد میکنه و باعث گفتگو میشه. و بعد من میخوام شما رو به آینده ببرم و ببینم شما 20 سال دیگه چطور فکر میکنید و آیندهتون رو چطور میبینید. من خیلی دوست دارم که این گفتمان رو که ما از کجا اومدیم و اوضاع در اون موقع چطور بوده رو به 20-30 سال بعد متصل کنم و بپرسم که این محل 20 سال دیگه چه شکلی خواهد بود و شما در سال 2030 چی بهش اضافه میکنید و در سال 2050 اون چه شکلی خواهد بود و با این شرایط چه راه حلایی برای مشکلات پیشنهاد میکنین که تا حالا ارائه نشده. What would be the solution that we don't have right now? You can have a lot of great supporting women around you. But if it's all about clothes and hair, شما میتونین حامیان زن زیادی در کنارتون داشته باشید، ولی اگه همش صحبت لباس و مو و ناخن و خونه بزرگتر باشه، آیا این سیستم ارزشی هستش که شما میخواین با همکاران زنتون داشته باشین؟ چون این اصلا یه سیستم ارزشی نیست، درسته؟
پس باید سیستم ارزشی رو که درش هستین مد نظر داشته باشیم. ما میتونیم تظاهر به ایمان بکنیم و یا خودمون رو از نظر مذهبی متعصب نشون بدیم، ولی در نهایت باید یه تعادلی در خودمون ایجاد کنیم. و چجوری این تعادل رو ایجاد میکنیم؟ برای من به عنوان یک باهایی راهش اینه که به نوشته‌های باهایی مراجعه کنم که یه مسئولیت‌هایی درش مشخص شده. مثلا این تعالیم به من میگه به عنوان یه مادر من وظیفه اولیه تربیت بچه‌مو به عهده دارم و باید اطمینان حاصل کنم که بچه‌م خوب تحصیل میکنه. نه اینکه تحصیل کنه، بلکه خوب تحصیل کنه. باید از دخترم بخوام که یه حرفه‌ای داشته باشه، یه کاری که به جامعه خدمت کنه، نه اینکه فقط ازش پول خوبی در بیاره. Coming out of an era where really myself, women were mothers and housekeepers, you know. زمان ما زنها فقط مادر و خانه‌دار بودن و از خانواده نگهداری می‌کردن. الان زمان فرق کرده. تفاوت بین زن و مرد اگه خوب نگاه کنید می‌بینین به حداقل رسیده. آره، من قبول دارم که حتی در خانواده‌های مدرن هم مرد هنوز منبع اصلی درآمد خانواده است. گرچه می‌بینیم که زنها به ویژه در جامعه غربی به همون اندازه مردها در این قضیه سهم دارن. We see it coming especially in Western culture where women are very much of an equal contributor. But there's also in my opinion there is the time is sort of coming. من فکر میکنم یه موقعی زنها متوجه شدن با اینکه زنها هستن که مربی اولیه بچه‌ها هستن، ولی مردها خیلی میتونن در تربیت بچه‌ها نقش داشته باشن. الان من میبینم که پسرم که با خانواده‌اش از هاوایی برای دیدن ما اومدن خیلی در تربیت دخترش درگیر شده. And I've noticed that my son is just completely engaged with the raising of his daughter. Women today really feel that they are sort of pioneering. زنها این روزا احساس میکنن که دارن در خیلی کارها پیش قدم میشن. اونها از هر جایی که اومدن، چه از اقیانوس آرام، چه از آفریقا، چه از آسیا و تعداد کمی هم از جهان غرب، اون محیط رو به لطف شبکه‌های اجتماعی پشت سر گذاشتن و مثلا در یوتیوب میبینن که بقیه چه میکنن و میخوان بخشی از این حرکت و این راه حل برای آینده باشه. They see on YouTube what everybody else is doing and they want to be part of that. They want to be the solution. But we have to educate. ولی ما، منظورم جامعه است که باید به زنها آموزش بده که یک تعادلی در اون خانواده سنتی ایجاد کنن، چون به عنوان یه زن شما نباید طوری بشین که خانواده و فرزندانتون رو رها کنین و به شوهرتون اهمیت ندید. Because you don't want to be as a woman be so audacious that you leave your family standing, you leave your husband not feeling appreciated. I think the roles of men to bring out a little bit of the tender side in them. به نظر من نقش مردان اینه که کمی اون بچه منعطفشون رو به کار بگیرن که زنها تشویق بشن که از نظر احساسی با مسائل و ارزش‌های شخصیشون درگیر بشن. ما وقتی به مردان نگاه میکنیم باید یادمون بیاد که پدرانمون با ما چطوری رفتار کردن و اگر من بخوام انعکاس رفتار شوهرم باشم به اون چیزی که میگه و میکنه نگاه میکنم. مردم ممکنه اینجوری نباشن ولی زنها میخوان که خیلی مورد احترام همسرشون باشن و قدرشون دونسته بشه و به خاطر همین ما زنها ممکنه بیشتر احساس نیاز بکنیم. So respected and so appreciated by a man that is her mate. ولی من فکر میکنم در آثار باهایی مردها رو راهنمایی میکنه که منعطف‌تر باشن و گاهی به اون به قول ما احساسات زنانه خودشون رجوع کنن و این چیزی هم از مردانگیشون کم نمیکنه و بدونن که اگه زنها قوی‌تر بشن اونها هم قوی‌تر میشن. پس ما باید آینه رفتار همدیگه باشیم، چون اگه تو در من جلوه کنی و من بهترین های تو رو نشون بدم هر دوی ما سود میبریم و به نظرم هنوز در ارتباط مردها هستن که تکیه‌گاهن. So we're really both each other's mirrors because if you reflect and look at me and I bring out the best in you, we're both gaining. I think the males still bring the shoulder to the relationship. I like to share with young people what is important is how do you feel empowered when suddenly. من دوست دارم چیزهایی رو که برای من مهمه با جوونا به اشتراک بذارم و اون اینه که چرا یه نفر باید احساس قدرت بکنه. مثلا وقتی دیوار برلین فرو ریخت به بچه‌هام گفتم آیا واقعا دیوارها کاری میکنن؟
دیوار برلین، دیوار فلسطین، دیوار چین، مهم نیست که چه دیواری باشه و چقدر بزرگ باشه. آیا دیوارها واقعا موثرن؟ I mean, no matter what, do whatever really work, right? And then what is the most powerful weapon for a young person? و بعد همین که چه چیزی پرقدرت ترین اسلحه برای یه جوان به حساب میاد. من میدونم که با این همه تفنگایی که بیرون هست، قوی ترین اسلحه یه جوان تلفن هوشمندشه. چون اون جاییه که دوستات توش هستن. شما تا وقتی که یه تلفن هوشمند و یه ارتباط اینترنتی داشته باشین، میتونین آدمای با طرز تفکر مشابه و دوستانه پیدا کنین. کسانی که سرشار از صداقت و راستی هستن، به هم اهمیت میدن و متوجهن اگر بخوایم باقی بمونیم، باید با هم متحد باشیم. و اگر اون توازن روحانی رو نداشته باشین و همش منم کنین، محکومین که تنها بمونین.